بسم الله الرحمن الرحیم. این روزها روزهای نزدیک به 40 پدیده بی‌نظیر و بی سابقه ای هم در این سالهای اخیر به وجود آمده است و اون پیاده روی میان نجف و کربلا یا بعضی از شهرهای دورتر از نجف تا کربلاست، بعضی از بصره، بعضی از مرز، بعضی از شهرهای دیگر پیاده راه میافتند و حرکت میکنند. این حرکت عشق و ایمانه. ما هم از دور نگاه میکنیم به این حرکت و غبطه میخوریم به حال اون کسانی که این توفیق رو پیدا کردند و این حرکت رو انجام دادند. گرچه دوریم به یاد تو سخن میگویی، بعد منزل نبود در سفر روحانی. این کسانی که این راه رو طی کردند، این حرکت عاشقانه رو و مؤمنانه رو دارن انجام میدن، اینها واقعا حسنه ای رو دارن انجام میدن. این یک شعار بزرگ، لا تحلوا شعائر الله، این جزو شعائر الله بلا شک. جا داره که حالا امثال بنده که محرومیم از این جور حرکت ها عرض بکنیم که یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما. همونطور که عرض کردیم این حرکت عشق و ایمانه، هم در اون ایمان و اعتقاد قلبی و باورهای راستین تحریک کننده و عمل کننده است، هم عشق، محبت، تفکر اهل بیت و تفکر شیعی همینجوره، ترکیبی است از عقل و عاطفه، ترکیبی است از ایمان و عشق. ترکیب این دو، این اون چیزیه که در سایر فرق اسلامی خلأ اون محسوس است. سعیم میکنن گاهی به یک نحوی این خلأ رو پر کنن، نمیشه. کی مثل خاندان پیغمبر این عناصر برجسته، ممتاز، نورانی، ملکوتی وجود داره در بین معتقدات شعب دیگر اسلامی که اینجور مردم به اونها عشق بورزن، با اونها تعامل کنن، با اونها حرف بزنن، با اونها سلام کنن و از اونها انشاءالله جواب بشنون. چی دیگه وجود داره؟ این است که این یک فرصتی است در اختیار پیروان اهل بیت، این زیارت ائمه علیهم السلام، این معاشقه معنویه با این بزرگواران، این زیارت‌های سرشار از مفاهیم عالی و ممتاز که در اختیار ماست. بعضی دنبال سند می‌گردند برای بعضی از این زیارت‌ها. من عرض می‌کنم بدون سند هم این زیارت‌ها رو میشه خوند. ما خب وقتی بخواهیم با اینا حرف بزنیم، با چه زبانی حرف بزنیم؟ کی میتونیم با این فصاحت، با این بلاغت، با این شیوایی کلمات پیدا کنیم؟ ترکیب چیزهای مغتنمی است که به حمدالله در مکتب ما وجود داره. به هر حال کار بسیار مهمی است، کار بزرگی است. این حرکت عظیم مردم از ایران، از کشورهای دیگر اسلامی، از هند، از اروپا، حتی از آمریکا و کشورهای دیگر، از راههای دور افرادی میان در این راهپیمایی شرکت میکنن. 2 روز 3 روز بیشتر کمتر در این راه پای پیاده حرکت میکنن. مردم عراق هم انصافاً با کمال بزرگواری و محبت پذیرایی میکنن از اینها. خیلی حرکت عظیم و پرمعنا و پرمغزی است و کسانی که موفق میشن باید مغتنم بشمارن. البته این عرایض ما موجب این نشود
که بعضیا خارج از مقررات بخوان بلندشن را بیفتن حرکت کنن، نه، طبق همون مقرراتی که دولت اسلامی معین کرده است. دوستان ما در دولت خب نشستن فکر کردن مقرراتی، ضوابطی برای این کار در نظر گرفتن. این ضوابط حتما مراعات بشود، جوری نباشد که کسانی خارج از این ضوابط بگن بریم همطور حرکت کنیم، سر به بیابون بگذاریم مثلا بریم. اینجوری مطلوب نیست. این ضوابط رو حتما بایستی رعایت کنیم. انشاءالله موفق و مؤید باشید.